سلام خدمت بینندگان عزیز. ما تازه از بیمارستان برگشتیم ولی به دلیل اینکه اجازه فیلم برداری ندادن نتونستم دیگه فیلم برداری کنم. این داروها رو هم خانم دکتر به مادرم دادن. این داستی افونه است، سرم افونه تمزه میگه با هر دو روزه بار بیه سرم افونه بزنی بابا که بدنش افونه نکنه. نمی‌شون دکتر هم متوجه میگه اشتباه که تا 5-6 صبح شما نمی‌دونی سرم بزنی گنبا بخونه نمی‌شون تا نخواد می‌بینید الان چطوری. داشته بابا دیس چمر هم داره دونستی؟ ما این دیس چمر هم داره که همین طرف که سوته دیگه دیسش هم این داره. سوار از گام اگه چیز زور نزن. الان سوته داره خونه تکنه و دیس هم داره سنش میره. حالا مادرت گفتی که مثلا حالا خوب میتن و آفر مواظبت کنه؟ اش گفتم رو فکرم بقدرش کنم. آره دوست دارم تو که فرما اصلا باد خدا و بشین بعد خوب نچردی اصلا تو واقعا کل به واقعی اساسا نه ریته یعنی داره این داخل یواش نه تو خود حواست بیشتر کل آقا به اینا جسم دهن کردم بی حتی تو داره کل به واقعی طوریه چرا نیری کنم تشن روشنه همه هم دست پای اصلا چی رو تکلیه چلیگم کور قایم چردی بی بگو چله کور قایم چردی بی چی وضعی همه این جمع نبید چی دو بابا چه مو قطی او بچه داخل بیرون چه می داخل قطی دست از دروی کنی تو داره قفل نچردی و دروی گوی بابا داره باید قفل چه رفتیم خود چله نبی کرو چل مهم چلی ده چه داخلی بی چه حالا گفته داخلی ده قایمش که چیش که پیداش نکنه سلیرو بابا چه می قطیه چه می قطی بی همه سلیرو اصلا آقا چه داخلی چی ده دروبرده چی داری هر ساعت توران می خب دروبرده این چی جشتی رو من چه دارم او سنه یا اول پس آبه سنده اوی الان نیشوی بیو سند کورونه مثلا نامی ملی حاضرت نامی ملی چادر چیش کنه داره پیداش کنه بجا شما نبوده بود بجا شما سرش شما نبوده ده چینی باجتونی نه آبه ما آلزایمر داشته بود مطمئن نامش ببین همیو حساب بدش نمیرو هیچی نیسته بجا بگم لیش می چیپسی چی آبه بده گاو صندوقی چیزی دارم چه قایمش کنم تو حبیر ربطی زنی تو هم مقاول به چیله واه نیری نیری چون حالا شوردی به زنده بزرگ تو را نیری بی آه اصلا نمی توش همش تقصیر تنه حالا من چه خواهی مثلا بریزم من به جایی که از کلبه دارم مجلس ندار چه سر دم نمتش بجا دیگه بجرد تو بجردم ما با این تام چقدر درد نیست تو بجردم من لباس ها بجردم من چه بجردم کورنه من یه بوم اینقدر احمق بوم که سر دم نم دم دست بابا واگن بدش ترخم تا تو باید بفروشیش جی اصلا تو نیفرات این موادی چشکی خواسته باید بفروشیش حالا خوبه راحته و بودی چی اعتماد کنی و هیچ که اعتماد نرو حالا بیا درستش کن تمام بزرگش من چی من توران میرینه کورنه چی هم پشتی کلبه نیستیم من فهم دیدیم مانم
برو چه بود ببین یه تو پاتریو به کارت بره برو وای به داخل خب چه به داخل چیه تو رو دیرو چه داخل بی پس تو درو واسه داخل من زینت با چه بره نه یورم نه حالت یه خنده چه خندی siz direkt gidin to ha ایگو میگه چی که مثلا دورو siz direkt gidin چیله شاوقه میگی خب کنه نه سنا سوال شدی بچه همه به کل به ما دستی نیمه مسیح ما مگه صوته کوی چه روانی آوردی به زندگی بود یه چه نه یا داخل تو ده تا نه که بشی هرچی سن نگاه دنه 100 بار بزن من این فهمه گوش کن مثلا نبردم همیشه پوجا زنم چیله چینا وای فهمیسی بس برسا سنه دیکنه وای ها وای چنه خوش سن سموردی چی که مثلا بردم ستیرش کن ستیرش کن چی اصلا سر رفتارش کن سنی من مثلا نبردم سر رفتارش چه کن چی مثلا تو توی راست چه دی خب دوی تو خب چی از یه چه من عصبانی دیدی خوشحالی روانی بعده برو دای خبستری کن بس چه صادق ها هرس راستش حمله کنی یه خنده مریضی خب یه مریض نیست یه نبا چرا بلش کن برو بدن آقا من نگونه بردم شو خب بلش میگم بلش کن بتا برا بیرون خانم برا نبرش آقا نبرش ایگم برن ها همش تقصیر تین هودی به زنده ای ما ماما بابا بحث نکنید حالا که زنگ ما پلیس تا حالا بیا باشد زنگ بابا یا قرآن زنگ بابا سنه ابو بعد تا ما ویدیو رو قطع کنم بینندگان عزیز زنگ ما پلیس تا بیا برش بینندگان عزیز من تازه با پلیس تماس گرفتم الان میرسن ویدیو رو قطع کردم تا زودتر برسن همسن رهته به تا پلیس بیا من دوباره رهته ما تا پلیس بیا بودش بده چی یه خاطم شروع کنیم که باور نکنه نه تا بیا بابا خیلی من نگفتم نیام داشتم بابا ببینم تا چه کل بره دست بدم دو گایا گدن که 5 سرم نده سرم نده عفونت کنی عفونت کنم بمیرم بهتره تا این کل بره دست بدم سر پرم به دست بدم بابا تو به بیت بیام سماری نه تا این خیلی آنده به در جای نهاشم مطمئنم نامش بیمین همه چی نامه لای چادر اسمش گفتن نتره به جورش حتی نخو پوش به قایمش چه داخل یه سیده هر تا قایمشی جستش میگه دست قایمش بردم این رفتی حالا دوای روان نوردی بسی از جورمون تا سنت کل اندازی برو یالا بفهم سلام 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 شازن زنگی؟ بله این ما رو بی خانه برو داشته چه سرم بذاره سی عفونتی صوته بله بعد الان ما تا در موازه چی دیره قایم شما میخوام متا در پیشر وازی و سند اونم نمیشه شاله که را داخل داخل بفهم داخل تو مشاهده کن خواهش کنم بفهم کار چیه؟ چی کاره کرده؟ نورم رای از اینه برداشت بردم به زنده موزینه روانینه ما یه همه چیم رو بتونم و این نامزد مونه و چند از جوری شیرو بعد الان فهمیدی کار قیمز داره الان هم ما رو الان برم اینجا سرم زه من تا اوضاع چنه نیست سلام من داخل چیفی داخل جیبی فقط سند چه موبیه؟ فقط سند برداشته مستند کل بنویسی چند نه مستند کل بنویسی گمینم بدون چه خطو بون یا اوضاع سعودی سر به هم این زغه فله یه مسئله بسیجی شده که نرخت ها لباسا چی پوشی من حتی بهتشون نیاچ فقط به خاطر چون سند ور داره و بره الان تو اشمدان قبولی که 10 تا حمله کنه یا میگه من نبردمش من داخل نبردمش اصلا هم چیزی بود مشکل روانی داره سند چه میشه سندی رو؟ فقط این به قرار بگادم بتایی باید زندگی این سند زن من نامد یه بش بال یعنی داره با خانم نیسازه؟ آه کنه الان هم میره بیرون بی کنه روانی نبانیش که بیا
بیا چند تا شهر کنم یه تا شهر چدی شاید تو نبردادی تو به چیکار رو ماشی زنش زنده ها بفرما سلام سلام دیونه نتبتی ایاج نه یعنی سندت نورداشتی؟ نه من مرزا خب با غیر از چه سیره نبی؟ خب بیابونه یه شاید رگزاری بود معتاد بود شراب خوار بود همه چیز نه درو کنه چی حرف نزن با غیر از خانم چه سیده ای رو؟ نه میشکنه تا با تن مادری نمیرستن اصلا همراه ماما می بیمارستان چه دارو چی سیز چه باید چومم همی تازه هم یه رمو چیه جزی خانم هم هیچ گری نیست این خانه نه این خانم یه او برداشت ورده به زندگی آه فهمت چیه یه نگاه روانی برداشت ورده به یه زندگی ما با همین آروم معله بود مروسابی می زندگی کنه حالا خب چه رب داشت بیا حمله کنی یه شوری تویله درآوردی یه شوری قند مبرنه برام پیدا آدم سلام چه که ما الان ازدواج بدهی چی خب بعد یای پیره مثلا یه صوتی که خواهم بزن پارش نام بکشی به نام پارش چشم رو بون از خفاش کنه اول نشون که زنگ دیگه چه همکاری خود اومد چه بوره دوباره الان دوباره کار قرمز بهش اومد الان هم برداشت سند ما برداشت که سند نبردم دیگه تو مدرسه‌ای مثلا تو سیت نبرد ختم وقتی اومه این خانم میره بی؟ ایران شهر سوی چی بیت سوی از این وسیله اینم خوش اومد بعد پینا بوره پینا سوریه زدن شو ما همه چیز میگن ندرایر میگن درایر خب پدر واس ری داخل سنن نبردم خب پس از فرات جدی پس چی بود دیونه نمت نرته نه مبغایت چیتری و وسیله داشت خواهی وقتی رفته نگه همه چی سرزاش بی جا درو کنه شاخشو قایم شده خوش قایم شده چه سده با هم او ازدواج جناب سند همه چی من آمد دیش وقتی که با هم ازدواج سند من آمد نکنه کار خطه میخوام با ته بیام تو چه دیو همه خو یه چیده ایگو خب دیگه شاید کارت بود ایشان تا مثلا مشکوچی زنید تا با من چیزی چه دیو خودشون برداشته بودیم به زندگیمون مطمئنه یا کار اصلا داد کاری تو تاته و هیچ کسی تو ما نه ایا سنت تیته وردا بیارش و درد تو نیخواه او سنت سند تیمی نیست یه گو سند من آمد با تزار من با هم قابود چردم باید خب پس دزی ندوزی مدرعی داری؟ خب رفتی داخل قیدی شنینی داخل خب تو قندت چه بید همین الان داخل وسیله بیسو اصلا طرف چی خوردنی داره چه حرفی ربطی زنی مگه حرف قنچه نزنیم ها میگو سنن نبا مثلا نبود رمانی به روز روشن درو میکنه این سند یعنی توی تیته نی درسته؟ تو دونستی چه شرایطی خانم چطوریه؟ نمیدونم چیز کار قرمز داره با دوی منگه سالمه مغز سالمه خیلی خوبه اصلا اخلاقش خیلی خوبه کارش ناره بعد چون میره یه چند رو دین تا یه رو خوا ایاله بکشه رو خفاش کنه تو برات همه این چه همکار تو من زمین سیستم که باید کار قرمز داره کدوم شرایط چه ایا سند تیته بیا بشو تیم نیستن یو مقصر سرخش اگه زمانی کن خلاقشون علی کینو من میگم اصلا یه نبود میگم و من همین سازا خلاقم صد تات برم فکر این حرفیش کو اصلا غیر عادی هم فکر خان دو تا از روزی که برگشتین آرامش نمی‌رسید به تا اصلا که ما بودیم هر بره زنده اصلا هیچ تا نمی‌فهمید تی چند وقتی چه ندی کوه بی؟ یا مواد مصرفی چه نه این خانم قبلش کوه بی الا وردی شیرو یعنی الا باید زندگی کنیم الان ایره نه یه شوری رمونه دویم زندگی کنیم باید بچه خب الان مطمئنی خانم سند برداشته غیر ایشه نی خشم رفت خورد اعتراف اینکه رفتم داخل فقط قوی دابینه دورم دی خود بررسی چه دی همه طرف با کارش مای بود واسه دو چیده اومه بود مثلا یه نه بوشتی نداشته بود دروی اصلا وقتی ری وسیله چه نرداریوری یعنی 100% جشن یه سرت کل بنم بردیه اصلا غیر عادیه دیگه دارم لاخت تو هر جوری بالاخره دوی سندی ما تو واقعا یعنی غیر تنها عادی چیزی که خبر داشت شیر کنی خانم بای خانم ازم چشم نبوده سر نبوده از باید من دست وقتی تو با خواستیم اینه شاید چرا دی کی ماهی یعنی تو وقتی میری در باز بی نه با صندوق یعنی وسیله خودتیه نه وسیله داره فقط این وسیله داره فکر اصلا غیر عادیه هر دقیقه یه چی گفت میخوام تو گم اصلا هر چی گویی هر دقیقه یه چی گفت یه چرجی قشنگ رو دروبر قشنگ من رفتم داخل رسیده چه نبردم ولی سر نبردم سنن نباشه ما احمقی ما چه نمیرو
گفتش بیا آره که خوب خیلی شکایت میکنه خب ولی اون مدرک نوری بازی حقیقت نیست بعدم این زن تیگوی کارت قرمز داره در هر صورت تو مقصری او خانه میتری محکومش کنی باید جوری خود جای سند رو بفهمی یا یه جای بگنوسین یا با دینش برن یا هر طوریه سند رو بجوری خب باید شاید ببین چون واقعا خیلی چون هم اصلا هم قضیه هم کار قیمتی داره زنین رو آسیب دینم ایالم مردم گینه بجام باید دو خود بیسین تو خود جمعتورش کنی یا این روشی بود خوبه بجا قایم یا هر سینی آقا از بودشه رستوران شکایت کنی مثلا قانون به طرحی سند تشبیهسونه نیمه بیترای نارم بیترای ناره بیتری بوی زندان بیتری همه کار کنی ولی میتری ثابت کنی که سند مثلا سه خانه تو معلق کردن باید بین یه مدت یه ذره بگذره آروم و بود و دینش بره نه سند کن تنارات و همون شابلون نه کامش کنم بیایی باید همین نبرده شد ما رو از او خداحافظی کنیم و بریای موریه ایستیم باشه دست کنیم هر موقع دی چیبی است باشه خیلی ممنون دست کنیم بابا بکشی ما علیکی زنده بشایست مدرش به خانم نوری نیتره الچ مرکلش یا باید با خوبی باید صحبت کنیم بجوریش دیگه مدرش نوری قانون هم میتونه تو کار قیمز داره دیگه ما این کار دست نمونیم اشکال نداره آقا باید خوش باید صحبت کنه یعنی آزاد چه صحبت کنه تیتری درستش کن حالا باید صحبت کنم شاید کار خوش نکنم تو نساقم به بیشتر شاید نوری مدرکی نوری نش نیترین الچیشن محکوم کنیم من نوشتم شکایتون رو نوشتم ولی هیچ کاری نیتری فعلا خیلی ممنون دست در نکنیم چطور خیلی درستش کرد؟ ها؟ آوردیش ما زنده ایمون الان باید حرفی زنم یه دقیقه وقتی معمول ته کاری کنی تیتر یا کاری کنی؟ خانم بره دار زنده خود بره ما هر خصوصی داری بره خب بره دخیم نخوردی بیا بکار دارم بیا بگو چته که معمولی که تو بودیم بابا معمولی که تو بودیم هیچ نوریم چه بخیریم اطراف هم دوریم های چی درسته؟ تو کار قیمز داری نخواه عزیزش که خشون محکومی بود همچه قانونی که ما نوریم خب؟ گفت تنها راهش اینه چون مدرسش نوریم بشار بگویم هیچ خبری نیست یعنی معمولی برن یعنی ما مدرسش نوریم تا برن بالا بگیروسن یه چند دقیقه آروم و اگه سندی قایم کرده 100% را سراغش خب؟ وقتی تری بیجاریمش مثل همه گنبیدش گو یعنی کاری ندیم یعنی واقعا اینطوری کارسازه بود جایش قایم شده اینطوری میذاره اگه ایره قایمش شده بود فقط دعا کن چیره قایمش شده بود که بتونیم علاقه کار برده بود داده بشه جور روانیش نه اشترا نه چون درد چون تازه نگاه است که تویش تازه این کرده تازه نه برده بود تو همین بود داشت جوش نه دعا کن تشک نای بود نیست نه مثلا همه کارش بری های روانی ایراد دستم تا برام اش باش نیستش یعنی ما گونه بودیش اصلا کار ما خود رو باش حرف بزن یعنی تو نبردیش ها باشه تو پیمان گونه شما تو نبرده بود سه خیگام صبح زیاد زیبیا خود به چپره بزن خمه در نیر رسون بیا کمش تو فالان در حال حاضر من مردم بترم چپرسی سته مرا دودی هستم ولش کن نه ویسو ولش کن ایگون دو وقت تو 15 میزنی تو بعد وقت میکنی مادری زنده کنی من یه هونه جمع نه داد چپرسی ستی رو کرتم اضافه کنی داد چی خی یا ولش کی گو سر سامه کو ولش کی آقا من نگونه برده ولش کی آقا روانی خوبی توی راست شدی واقعا خسته بیا
تا چه بخورم این چشمه گفت من گفت زنان چشمه گفتم فقط گفتم بلش تو غیر اینه بپوش بخواب تا من این معمولیت من ریم بودم خب اشتن فیل تا من یوان فیبرن کنن تا من هم نه آره ایچی چه بری تا بخوری شش نکنی چه برسی بود بلش کن عادی بود خیلی عالی همه نمونده دارت تو خیلی برای چه شش علی خیلی باش بحث کنی تا مثلا نرم نه ایتی نیست تو بس اینجا کار نشته خدا نه یه چشمی بود این چش نیگم سریع رو بابا بطی باشه بابا یه دستم با موازه بونیم دیگه بزنیم من باید بیام تا باید همون نشسته؟ ها حواستش نیست ما زیاد میتونیم دیگه برسیم یه 5 دقیقه بود زحمتی می‌کردم ویسی وقتی ما واقعا شرایط نیست ما هم یه کلی نداره اگه سنت تیم بره یعنی واقعا زندگی آواره یعنی صافا جو داره رو من بزنید نابود می‌کنه با سنت من یه جایی که در درخواست همه نبود تو وقتی دونستی شرایط زمینی طوریه یا نباید بلش کنی یا باید نمان گرفتار رو من با قانون من اشتباه چون کلید ما نیم بالا قایم که این نگه دیش بیش کن چند روز کلید درسته ولی تا تی خانم علاوه برداشتی آوردی رو قول مثلا یه چیزی نمشته یا کلا رایش رو بره یا باید زندگی کن خب من الان سیگون باید یه تا قشنگ بسیم زندگی کنیم دیگه آقا میخوام خانم تا بکشم کار قیمه داره باید صحبت کن جناب سلامت قیمه نمیگو چی خواهد به زوری برای که نبینه یا سالیم بتاریم بالا تاگه ما بودیمش با انگار خواب را یه جای بابای بینیش میبینی و دیگه چی میکنه چی کنه
درست خیلی ممنون آره دویی که کردی بازاره رسانه بیاره سرباز بیاره ما سان سروی داره چه قبلا همینطوری وا بیا برو نکن سرباز بیاره تو قیصه عبال قانون بزنی آقای سنت خیلی ممنون دست رحمتی دنیا من ما کارتنی ها مارموز کارمنی آقا مقصر خطی سه مقصه بنا سیکا اصلا حالش خوب نی می شکایت نوشتم یه سنت توی ما اینه بریم ولی زیاد نیتریم اون رو بگیمش حال مخونی صبح سی پرونده حتما بیا حتما بیا تو ما یه رو روانی درست تری بیشتر نیتریم بگیمش به بازداشتگاه با بیا سر پرونده سند به نام من من نام تو بابا قلت باب. چلی آبت میجا نام خو آب مست سند مخونی نه رسمی حرف به نزنی نام تو حرف ما. نزنی خو یه خواب بیاسن با مته یعنی چه بتیسه با مته بعد فسیله دزی فسیله دزی صبح بیاین رو یه باد شوش کنیم سرباز بیارش بزه مشتر رومانی داری بابره بستری ها بود قاضی تو اشکری سنده یه ایوه یه کوره روانی چه نخواد ده بگیره راست خیلی ممنون دست در نکنید هوا سر دوار نیا تو ببینه یه ساله یکی نه خفه کنه بله فعلا برای آخونش میخوام خدای شو که دقیق باورای من بودد بری خوب مغزش کار که بادی اون سروان تا اینشه دونه با کارش هم میینه خدای شو که سالم کارش چی؟ نه بابا بشه بس جمو جور روانی کارش چی؟ نه سالمه چیش نیستی تو به تا نداره تا خواهد ها؟ تو رو بودیش کن آفی میده؟ تشریفی ما چی بود آقا عابد بگو نه خواهم دونه سوی چه دوی؟ چقدر چیره میگه بینی من اصلا برم اینو وردیم از زنده ایمون خمران تا اینو ورد آمد سنو تو چه دوی میگه وای اصلا یا اخلاقش همه چیز خوبه فلان مهمانه مگم بیاخت جنگ کام دلیو این دیگه براش ورده میره واخه چه کنه اومد چه خاطر مسلمان بریزم با میخوام الان پشیمونو پشیمونی چه فایده ای داره سیما بدبختی پشا جو قول نفهم هم داره جون ما و بچینم در خطره تازه سرت کل اندازی بو خب خانواده‌ش هم خوش بتره که برام آقا بیا دیتونو برین دست تا کیشه نه چه کنه آقا سنده سکن با ما حدام باید حرف بزنم سنده بذار به نام ما بخواه سرن نمانم خریسی تو سنده بذار به نام ما اصلا هر بینا باش ازدواج کن نامزد کن عروسی بجستیش این مهم نیست فقط ورد آیره بورش بکته دویت هم قرار نه باید یک کل بده در راست کسیش یعنی ساده بذار من نام تو برام با ازدواج کنم ها بره رکوه بره باش ازدواج کن بری که شما جوالی ما کاری با ازدواج نام اصلا ازدواج که من ربطی نداره اصلا ما جون خواهم اصلا من جون خواهم زیاد مهم نیستیم فقط دلوقتی بچه نسوسته تو اون جون نیش کرن آره انشه خواهم بمورد میبرفت میان طوری نگی عزیزم تو سینه مهم نیست سینه از یک کنی ها؟ نه ازش میگه چیشه؟ اصلا میخوام با طرف زنم من کاری با روزی دست این سنم نخواری عزیزم تو سینه نیست ها؟ دست من اصلا میخوام به جنراتون درست پام سوته اصلا میخوام به این موقعیت تو استفاده کنی بابا خیگام بابا من زینه من اتنا دوست دارم من دوستی تو بگو از تو دوست داشتنی حرفی زنی
بابا هر چه بود اشتباهی کنی، هر چه بودی که من اشتباه کردم. چند بار اشتباهی کنی؟ چند بار باید اشتباهی کنم؟ مثلا بگو تورنی بوخشمش بگو تورنی تو بگو تو بسر رفتار کنم به چه بداری سر ما بردی؟ من چه کردم؟ آقا اشتباه کردم، همه این درسته، بخش. یادآوری کنم تو اشتباهی کردی؟ میگم همه اینا قبول دارم، اشتباهی چون تا الان اشتباه بعد الا یه نسبت این استفاده کنی. از این به بعد هم اشتباهی کنی هیچ وقت عوض نمی‌کنی. اشتباه پشت اشتباه. یعنی بابا همون دیوه میگم کم شب بدرم چه رفتی یه دیونه رو بس تمام میخوام هزار تا مرشدات دوی هم مقصر نیسته. تو یه آدم عاقل بالغی با فکر کنی منی اصلا خیلی چه کنی؟ تو فهمی که سن خود زینت کلاق نیه تو تا با تمش دوری تا دنبال معشوقه کردی؟ بابا پما اینه خیلی وقت این نظر داشت که من چونه تو یاد زنده این سیاسری کنه خدا نمارچه ما 2 سال خبر چردی رفت معتادی دوی تیمان آواره چه در به دروبین او بر ای بر منو چپر منو کومنو قارمین سختی چشیم خون به چلم زد چشیم بعد چه اومه میرو مثلا یه مشکل جونیه بس این نزاده موقع ها دیگه مثلا تارونی ایتش زمینه ایدم ما اومه میرو تا برجشتی وقتی برجشتیم اومد گفتم آبه تنها شرط ازدواجم با تو چنین ایچه ده مواد مصرف نکنی گفتی پاک و رفتی آزمایش دیمم بعد اعتماد کردم تو اعتماد ما سو استفاده کردی ها چمی تازه اومه گفتی خطاری بعد ازدواج باش میشدی با رفیقت به مواد چشه